بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و وقت بخیر. امید که خوب و خوش و صحتمند باشین. به یک ویدیوی جدیدی از آموزش انترنت خوش آمدین. در این ویدیو ما آموزش ایمیل براتون یاد میتیم. اولی که ایمیل آدرس چی است، چگونه ما میتونیم که صاحب یک ایمیل آدرس شویم و چطور از ایمیل آدرس استفاده بکنیم و ایمیل آدرس چه نوع است. خب ایمیل آدرس یک سرویس یا یک خدمات انتقال پیام می باشه که او پیام میتونه شامل ویدیو، تصویر و متن ها باشه و این پیام ها توسط ایمیل آدرس از طریق انترنت به یک دیگر انتقال داده میشه و ایمیل آدرس ما میتونیم که به خاطر ارتباطات استفاده بکنیم که از ایمیل آدرس شرکت ها، سازمان ها، دفاتر به خاطر انتقال اطلاعات به کارمندان و مراجعینش ازش استفاده میکنه. و در سابق به جای ایمیل آدرس ارسال نامه ها به شکل فیزیکی بود، فیزیکی و کاغذی، که فعلا به جای از او ایمیل آدرس استفاده میشه که زیادتر کار ما را آسان ساخته است. خب میم مستقیم عملی بالای ایمیل آدرس کار میکنیم که در آموزش انترنت ما قبلا که خوانده بودیم تا معرفی وبسایت های مرتبط بود که در ویدیو قبلی است. امروز ایمیل آدرس رو میخوانیم، روش ساختن ایمیل آدرس و انشاءالله استفاده ایمیل آدرس. خب چگونه ما ایمیل آدرس بسازیم؟ خب ایمیل آدرس انواع مختلف داره که یک نمونه و جیمیل است. این اکانت جیمیل باید بسازیم. نوشته میکنم gmail.com یا جیمیل کنترل انتر، صفحه باز میشه. خب ما گفتیم که ایمیل آدرس چی است. حالا ما میخوایم که یک ایمیل آدرس رو بسازیم. ایمیل آدرس چطور ساخته میشه؟ در قسمت URL نوشته میکنم که gmail.com تمام. و بعد این صفحه باز شد. وقتی که صفحه باز شد، چون دفعه اول از شما میخواین که ایمیل آدرس بسازین، میاین سر create اکانت. اگر ایمیل آدرس شما دارین، در قسمت ساین این آپشن استفاده میکنیم. خب ما ایمیل آدرس نداریم، میخوایم که یک ایمیل آدرس بسازیم. در قسمت create اکانت کلیک میکنیم. بعد از او سه آپشن برای ما میده که for my personal use، بخاطر کار شخصی استفاده میکنی یا به خاطر فرزندت استفاده میکنی یا به خاطر کارت. ما میگیم برای کار شخصی خود. خب میگه نامش ما چیست؟ ما فرزند میگم نام ما استک سمی. تخلص شما چیست؟ تخلص ما میگم استک فرزند سمی حجبر. و یوزر نیم، یک ایمیل خودتان براتون انتخاب بکنین. میگم که سمی دات حجبر و پایینتر میگم پسورد برای اکانت ایمیل آدرس. یک پسورد ساده میتیم. خب در قسمت پاسورد براتون بگویم که پاسورد ما سه رقم پاسورد دارم. یکی پاسورد ضعیف است. پاسورد ضعیف که از فقط حروف است یا هم عدد است که عدد میتن، یا حروف و یا هم عدد. پاسورد متوسط شامل حروف و عدد همزمان میشه. این پاسورد متوسط است. و پاسورد قوی یا استرانگ پاسوردی است که هم حروف داشته باشه، فرضاً ما میتیم که افغان، و هم عدد داشته باشه و هم یکی از کاراکترها را مثل مثل علامه ندایه، مثل دلار. اینی از پاسورد قوی که به زودی قابل هک شدن یا حذف شدن نمی باشه. خب سمی حجبر و این یوزر نیمش. حالا میخوایم پاسورد بندازیم. یک پاسورد ضعیف اول میندازیم، مثلا به نام افغان 123. کانفرم میکنیم افغان 123. این پاسورد ضعیف است. اگه بخواین پاسورد قوی بندازین، باید که افغان ایش کلان میتیم افغان @123 شو پاسورد. یک قسمت هم تکرار افغان @123 یک پاسورد است. هر چقدر پاسورد قوی باشه با مو اندازه امو ایمیلتان سکیور یا امن است. بعدم نکست، گزینه نکست که کلیک کردن میگه که شماره تلفنتون اینجا وارد میکنین. مثلا هر شماره ای که است
ولی این شماره وارد کردن آپشنال است، اختیاری است. اگه شماره تو وارد بکنه نکنه کدام مشکل نیست. ما اینو وارد نمیکنیم ولی شما وارد بکنین. این خوبی رو داره وقتی که ایمیل تان پسورد یادتون بره با از طریق قمزی شماره میتونین که دوباره پسوردتان رو به دست بیارین. خب ریکاوری ایمیل این هم یک ایمیلی است که در صورتی که مشکل در ایمیل شما رخ بده، ایمیلی که به نام سمیح و جبر میسازین، در اون صورت باز شما میتونین که از طریق اعظمی ایمیل آپشنال چی کنین؟ ایمیل تونه به دست بیارین. مثلا من ایمیل خود نوشته میکنم mohammad.karami@gmail.com. خب تاریخ تولد شما your birth این که 1990 و روز هفتم و ماه سپتامبر. جنسیت فیمیل است، میل است، تصمیم دارین که نگوین یا که کستوم است. میگم میل است و خوب است. Why we ask for this information؟ خب اینا ضرور نیست. بعدم next. خب اینجا پرایوسی و هم قوانین گوگل است که شما اینا رو بخوانن قبول دارین یا ندارین. بعد ای که خواندن مطالعه کردن بعد میگه یا اگری من موافقت دارم به این قوانین که شما ساختین و بعد از او ایمیل بر شما ساخته میشه به نام سمیح.هجبر. خیلی ساده است. به این سادگی ما صاحب یک ایمیل شدیم. ایمیل ما چی می باشه؟ سمیح.هجبر. اگر یادتان رفته و ایمیلی که ساخته بودین خیلی ساده است، او رو به دست بیارین. در قسمت بالایی هم نوشته است، در قسمت هم کلیک بکنین سمیح.هجبر نوشته است، میتونید استفاده بکنین. خب حالا چگونه از ایمیل ما میخوایم که استفاده بکنیم؟ این ساده است. خب پیش از اینکه از استفاده بکنیم میریم یک ایمیل دیگه از یاهو میسازیم، یک نوع ایمیل دیگه یاهو. خب نوشته کنین yahoo.com. yahoo.com او جیمیل است یاهو است، جیمیل است یاهو است اوتلوک است، کدامش؟ میگم یاهو. من میخوایم یک ایمیل بسازم، بالای میل کلیک بکنین. وقتی بالای میل کلیک کردین شما فعلا یاهو میل ندارین، میخواین که بسازین create an account کلیک میکنین. وقتی create account کلیک شد میگه full name، نام شما رو بگین. باز میگم نام ما است فرهاد و تخلصش قادری. خب ایمیل شما میگم فرهاد، خودشان پیشنهاد میده براتون. شما هم میتونید که خودتان فرهاد.قادری نوشته بکنین. پسوردتان میگم پسورد ما فرهاد @123. شو پسورد براتون نشان میده فرهاد قادری. میگه your password cannot include your name، میگه نام شما رو در بر گرفته نمیتونه پسورد. در اینجا خب فرضاً ما نوشته میکنیم که هرات @123. در قسمت پسوردش رو باید داشته باشین هرات 123 و از قبلی چی بود؟ افغان 123 پسورد ما بود. خب سال تولدتان، سال تولد رو میزنیم که 1995. خب continue هرات @123 اشکالان هرات @123. خب میخواین این را سیف داشته باشین پسوردتان هم نیور هرگز. ریکاوری موبایل نمبر، یک موبایل نمبر یا ایمیل آدرس، به خاطر که اگر یادتون بره این را بتونین دوباره به دست بیارین. اینو میگه نوشته بکنین. فرضاً من ایمیلی که قبلا جور کرده بودم به نام چی بود؟ سمیح.هجبر. میره همین ایمیل آدرس ریکاوری ایمیل برش میتونم پست یا مکمل نوشته بکنین. سند کد برای یک کد روان میکنه. او کد که روان شد در ایمیل سمیح.هجبر رو شما او کد میگیرین در قسمت پست میکنین یا نوشته میکنین. منتظر باشین ببینین یک ایمیل آمد از یاهو در قسمت اینباکس، امو جعبه ای که ایمیل ها میایه یک ایمیل آمد بالش کلیک بکنی باز میشه سلام از یاهو آمده we send this email because your sign up مگه اکانت یاهو ساختین و اینی هم امو ریکاوری ایمیل تان است و اینی هم کد است ما براتون روان کردیم. 63604 اینجا شما تایپ بکنین 63604 و یا هم شما میتونین که براتی از استفاده بکنین. خب وریفای بکنم این چک میکنه که واقعا امو ایمیل شما است یا نیست. کریتین اکانت. خب سکسس به طور موافقانه ما یک ایمیل یاهو ساختیم. این هم شد یاهو میل. خب شما فعلا صاحب دو ایمیل شدین.
یکی هم سمی.حجب و دیگهش چی بود؟ فرهاد نقطه قادری. همین قسم شما میتونید برای خودتان ایمیل بسازین. اگه کدام مشکل در ساختن ایمیل داشتین و یا هم ساخته نشد، در کامنت شما نظرتان رو بتونید و انشالله مشکلتان مرفوع میسازیم. خب حالا از ایمیل چگونه استفاده بکنید؟ عین پروسه که ما همینجا پیش رفتین شما هم میتونید در موبایلتان پیش برین. مثلا در موبایل میخوان یک ایمیل بسازن، در براوزر کرومش برین، نوشته کنن جیمیل یا در قسمت انترنت که یک برنامه است باز .com انتر بکنین. همین صفحه همین پروسه میه، همین فرمی که آمد براتون خانه پوری کنین، اما قسم ایمیل ساخته میشه. خیلی ساده است. خب حالا ما با ایمیل یک معرفی میشیم با می صفحهش. در قسمت چپ که است همو دایرکتوری هایی هست یا فولدر هایی هست که ایمیل در اونجا به شکل منظم مرتب میشه. این باکس فولدر یا جایی هست که ایمیل هایی که بر ما میآید در فولدر میآید. این باکس بالا کلیک کنید ایمیل ها آمده. استارت ایمیل هایی است که ما را علامه استارت کلیک کردیم. فرضاً این یاهو یک ایمیل بسیار مهم است، ما میخوایم که این یک فولدر مشخص انتقال بده. این استار بالش که کلیک بکنی این رنگ خود تغییر میده. وقتی در استارت بیم خود این قسمت هم نشان داده میشه. اسنوست یم بعض ایمیل ها سنت ایمیل هایی که ما روان کردیم به کسی دینجا میاد. ما خود حال کدام ایمیل روان نکردیم، خب ما ایمیل روان میکنم باز میبینیم فولدرم. درافت ایمیل هایی هست که you don't have any saved draft که یک ایمیل نوشته میکنین ولی فعلا روان نمیکنین، بعدا روان میکنین و در درافت میایه. در مور میاییم، یعنی مور آپشن های بیشتر نشان بده، لیست بس آپشن ها رو کم میکنه. امی فولدر ها همی دایرکتوری ها در موبایل شما هستن، فقط نامشان تغییر میخوره. مثلا این باکس اونجا به نام پرایمری یاد میشه در موبایل گلکسی. امپورتنت بعضی ایمیل های مهم که هست اونو علامه استار زدیم، یعنی مهم است. چت با کسی چت کرده باشیم نشان میده. شجوال ایمیل هایی که برنامه ریزی شده است، مثلا یک ایمیل نوشته میکنیم که 2 ساعت بعد به فلانی نفر بره. آل ایمیل تمام ایمیل ها رو اینجا براتون نشان میده. اسپم ایمیل هایی که خود سرچ امی گوگل یا جیمیل چک میکنه، حدس میزنه که ویروس است. در قسمت می ایمیل ها رو کوشش کنین که اگر معتبر نبود باز نکنین، دلیتش بکنین. اگر اعتباری نبود معتبر نبود. ترش که است ایمیل هایی است که وقتی شما یک ایمیل دلیت بکنین، مثلا من گوگل تیم تک مارک میکنم و بعدم دلیت، از این قسمت بالا دلیت میشه. در مور میایم در ترش امو ایمیل مستقیم اینجا میاد. اگر بخواین پس دوباره ریکاوری بکنین کلیک میکنین، از این قسمت ریکاوری برش پیدا میکنین. این لیبل move to other task snoost mark as a read and delete forever، یه برای همیشگی دلیت میکنه ولی اینجا میتونن از اینجا ببینیم که دلیت شده باشه. کاتگوری میتونن خودتون بعضی از کاتگوری ها اینجا بسازین، یا بعضی کاتگوری هایی که هست مثلا سوشیال از صفحات اجتماعی. امی ایمیل شما در فیسبوک، در لینکدین، در توییتر ثبت میکنین، اما مسیج های فیسبوک تون در فولدر سوشیال می اپدیت یا تغییرات که در امی گوگل میآید، در جیمیل میآید، در اینجا ایمیلش میآید. فرمز بعض فرما در اینجا میآید، پروموشن همچنان. و منیج لیبل، کرییت نیو لیبل. در قسمت کرییت نیو لیبل شما میتونین مثل که در بالا استارت بود یک لیبل برای امو یاهو ساخت، درست است؟ همین قسم شما میتونین یک لیبل بسازین. مثلا در کرییت نیو لیبل ما کلیک میکنیم، فرضاً میگم که very important ایمیلای بسیار مهم ما و ایرم کرییت میکنیم. وقتی کرییت کردیم ایمیل که آمد، شما میتونین ایمیل امو رو سلکت بکنین، از این قسمت move to بیاین کلیک بکنین در very important، وقت کلیک کنین انتقال داده میشه در very important. اینجا میبینیم که very important باید یک فولدر ایجاد شده باشه، حتما در پایین هستن labels. در اینجا همی very important آمده. میتونین لیبل های زیادی هم ایجاد بکنین. این دفعه نوشته میکنین که not important، مهم نیست ایمیل ما. important create کدام ایمیل که آمد براتون مهم نبود، اون رو تک مارک بکنین و move to
not important. خب این بود قسمت چپی از جیمیل ما، هم مینوهایش، فولدرهایش، دایرکتوریش که برای شما معرفی کردم. دیگه بعدیش از پرایمری همو ایمیل های را نشان میده که برای ما آمده. در پروموشن ایمیل هایی که از وبسایت ها برای ما میایه، یکان توصیه ها در بعضی از بخش ها هست، مثلا گرامرلی، چک گرامر انگلیسی و اینا هستن. سوشیال هم بخش سوشیال که ما دو پایین خواندیم از صفحات اجتماعی اینجا میایه. خب هم پرایمری است. خب حالا ما میخوایم که بفهمیم چگونه یک ایمیل از اکانت خود به یک ایمیل دیگر روان بکنیم. فرضاً ما میخوایم یک عکس خدا به یک کس روان بکنیم، سی وی خدا به کس روان بکنیم. چگونه؟ بالای کامپوز میاین کلیک میکنیم. کامپوز وقتی کلیک کرده میگه تو به کی روان میکنی. ما یک ایمیل قبلا یاهو ساختیم، به مو روان میکنیم. فرهاد چی بود؟ نقطه قادری at yahoo.com. شما میتونین ایمیل هایتان تست بکنین، به می روان بکنین، یگان پیام میتونه برای ما روان بکنین و بعد این پسورد رو تغییر میتونه. خب سابجکت عنوان از چی است؟ عنوان از میگیم که تست ایمیل فرست تایم، تست ایمیل است. یا فارسی میتونه نوشته بکنین، پشتو میتونه نوشته بکنین، ایمیل آزمایشی. خب ایمیل آزمایشی ای خو عنوان شد. حالا میخواین چی نوشته بکنید؟ سلام محترم، امید که شاد و سبز باشد. این ایمیل در برگیرنده سی وی من می باشد. درست؟ یا هر چیزی که نوشته کردین. خب میایم وقتی که نوشته کردین، حالا میخواین سی وی تون اپلود بکنین. وقتی سند کلیک کنین مستقیم ایمیل روان میشه، ولی ایمیل روان میشه بدون کدام اتچمنت یا سی وی. اتچمنت همون ضمه را میگه. خب میتونیم تکست دیزاین هم بکنین. این قسمت کلیک بکنین، تکست میتونین دیزاین بکنین. من دیسمیس بکنم، مثلا این انتخاب کردم، این رو بولد میکنم، اگه ورد خوانده باشه این رو ایتالیک میکنم و این ایمیل اندرلاین میگیرم. میتونن دیزاین بکنن، رنگ بتن برای امی تکست هایتان. خب حالا میخوایم سی وی رو اتچ بکنیم. این قسمت اتچ فایل، یعنی یک فایل میخواین دمی سی وی بندازین، یک سی وی یک فایل میخواین دمی ایمیل بندازین و بر کس روان بکنین. کلیک میکنین و از این قسمت میایین در دسکتاپ، میبینم که چی فایل دارم. این عکس میخوایم روان بکنم. اوپن. این عکس اپلود میشه. 3.117 کیلوبایت سایزش هست. اپلود شد. وقتی سند بگیرم، سند کلیک بکنم، امی مسیج سنج، این ایمیل که ما نوشته کردیم توسط کامپوز روان شد به اون ایمیل آدرس فرهاد.قادری. حالا میایم اگه مطمئن میخواین خدا بسازین که آیا ایمیل آدرس رفت یا نرفت، میاین قسمت سند، فولدر سند کلیک میکنه، براتون نشان میده اوه رفته همین ایمیل آدرس. اگه کدام ایرور رخ بده یا ایمیل موجود نباشه، کدام مشکل باشه، دوباره ایمیل براتون در این باکس میگه ایمیل اشتباه است. خب حالا ما میریم در ایمیلی که قبلا ساخته بودیم، میبینیم که آیا اونجا ایمیل آمده یا نامده. خب ایمیل یاهو ماست. در قسمت میبینیم که در قسمت این باکس ازی یک ایمیل از سمیح و جبر آمد. کلیک میکنیم که چی نوشته کرده. عنوانش از ایمیل آزمایشی، سلام محترم، امید که شاد و سبز باشید. و این اتچمنت روان کرده. اگه بالاش کلیک بکنین تصویر کلان میشه دست راست. از این قسمت هم میتونید دانلود بکنید، استفاده بکنید. خب ویدیو طولانی نشوه، همین مقدار بس است. ادامه زیر در ویدیو بعد ثبت میکنیم ان شاء الله.